تجمع‌های اعتراضی در تهران، اهواز و دسپول. انگلستان تفنگدار دریایی در خلیج فارس مستقر می‌کند. قایق‌های رژیم ایران ملوانان نجات یافته را به زور به ایران بردند. با سلام خدمت شما بینندگان عزیز سیمای آزادی، توجهتون رو به خبرهای این ساعت در یک نگاه جلب میکنم. قارت شدگان کاسپیان و سامن الحجج وابسته به سپاه پاسداران امروز در اعتراض به قارت دارایی های خود در مقابل بانک مرکزی در تهران تجمع کردند. اعتصاب کارگران شهرداری کوت عبدالله در اهواز در اعتراض به پرداخت نشدن 3 ماه حقوق عقب افتاده امروز نیز ادامه دارد. کارگران 19 روز است در اعتصاب به سر می‌برند. آنها 3 ماه سنگین‌ترین خدمات شهری را بدون دستمزد انجام دادند. کارگران شهرداری کوت عبدالله تا به حال چندین دور اعتصاب و اعتراض کردند. حدود 150 نفر از کارگران نانوایی در دسپول در اعتراض به پایین بودن حقوقشان در مقابل اداره کار رژیم در این شهر تجمع کردند. نیروی دریایی انگلستان طرحی را برای استقرار 100 تفنگدار در خلیج فارس برای حفاظت از کشتی‌های این کشور در نظر گرفته است. به گزارش تلگراف، این اقدام بعد از سلسله حملات رژیم ایران به نفتکش‌ها در منطقه است. بنا به این گزارش، این نیروی تفنگدار از پایگاهی در نزدیکی پلیموز حرکت می کند تا یک نیروی واکنش سریع به نام گروه ویژه شماره 19 را تشکیل بدهد. این گروه موظف خواهد بود از کشتی های نیروی دریایی علاوه بر کشتی های تجاری انگلستان حفاظت کند. کارکنان و ملوانان نجات یافته یکی از نفتکش های آسیب دیده در حملات اخیر با پروازی از بندرعباس وارد دبی شدند. شبکه فاکس نیوز گزارش داد قایق‌های مسلح سپاه این افراد را به زور از یک کشتی تجاری تحویل گرفتند. بر اساس این گزارش، کشتی تجاری هیوندای دبی پس از اینکه نفتکش فرانت آلتر مورد حمله قرار گرفت، کارکنان و ملوانان آن را نجات داد، اما قایق‌های مسلح رژیم ایران این کشتی را محاصره کرده و خواستار تحویل گرفتن ملوانان نجات یافته شدند. سوزانا کاپوتووا، اولین رئیس جمهور زن اسلواکی، با ادای سوگند کار خود را آغاز کرد. این وکیل 45 ساله در انتخابات ریاست جمهوری در ماه مارس به پیروزی رسیده بود. وی هنگام ادای سوگند طی سخنانی گفت: من نیامدم حکومت کنم، بلکه آمدم تا به مردم خدمت کنم. ممنون از توجهتون به خبرهای این ساعت. خدا نگهدار.